آموزش کار با دستگاه واترلس. اتصال مناسب برق و اطمینان از وصل بودن سیم ارت به دستگاه. سپس دیگ عرقگیر را به اندازه 2/3 آب کنید و گل و گیاه مد نظر را اضافه کنید. درب پشت دستگاه را باز کنید و کندانسور را نیز آب کنید. درب دیگ را به صورت آب بندی و مطمئن بسته. سپس اتصال کمربندی لوله را محکم می‌کنید. اجاق گاز را روشن نموده و دمای کنترل دیگ عرقگیری را روی 95 درجه الی 98 درجه قرار می‌دهیم. توجه کنید این دستگاه مجهز به پیلوت میباشد. موتور تبرید را روشن نموده و دمای 0 الی 3 درجه را روی کنترل دمای موتور تبرید تنظیم می‌نمایید. برای عرقگیری کل زمان انجام کار را به دستگاه می‌دهیم و تنظیم می‌کنید. پس از تنظیم کردن یک بار خاموش و مجدداً روشن می‌کنید. از استقرار دستگاه اسانسگیر در محل خروجی عرقیات اطمینان حاصل کنید و مخزن عرقیات را در انتهای مسیر پس از دستگاه اسانسگیر قرار می‌دهید. دستگاه آماده عرقگیری میباشد. در حین بالا رفتن دمای دیگ و پایین آمدن دمای کندانسور، دستگاه و سنسورها و اتصالات را کنترل می‌نمایید. لازم به ذکر است این دستگاه اتومات بوده و تا پایان عرقگیری نیاز به انجام کار دیگری نمیباشد.